سلام، من منیرم. خیلی خوش اومدین به کانال خیاطی خودتون. توی 2 تا پارت قبلی الگو کشی، برش و دوخت جیب فیلتاب رو با هم دیگه انجام دادیم و توی پارت آخر قراره آستر کشی به ساده ترین روش و کارهای نهایی دوخت پالتو رو با هم دیگه انجام بدیم. پس لایک کن بریم که شروع کنیم. خب ببینید این الان میشه قسمت پشت کاپشن، این قسمت جلو و این طرف اون یکی قسمت جلوی ما میایم 2 تا قسمت جلو رو میچرخونیم و دقیقاً روی قسمت پشت قرار میدیم. سرشونه ها دقیقاً باید روبروی هم قرار بگیره. وقتی این کار رو انجام دادیم الان باید بریم سرشونه ها رو که دقیقاً روی هم قرار گرفته و فاصله 1 سانت جای دوخت در 2 طرف کاپشن دوخت بزنیم. پهلوی کارمون هم که دیگه درز نداره و نیاز به دوختن نداره. بعدم میایم آستینمون رو میاریم دقیقاً از وسط تا میزنیم و درز آستین رو با فاصله زاپاس دوختی 1 سانت سر تا سر چرخ میزنیم. 2 تا آستینامون رو به همین روش میدوزیم. همین کارا رو دقیقاً میریم برای آستری کارمون هم انجام میدیم. یعنی سرشانه ها رو روی هم میذاریم دوخت میزنیم، درز آستین آستری رو هم دوخت میزنیم و میریم برای ادامه کارمون. الان سرشونه های لباسمون رو دوختیم، درز آستین لباس رو هم دوختیم. الان میایم آستین رو برعکس میکنیم و به تنه لباس وصل میکنیم. میایم درز آستین رو دقیقاً روبروی هم قرار میدیم و وسط تاج آستین رو با سنجاق مشخص میکنیم. بعدم میایم آستین رو داخل تنه قرار میدیم، کاپشنمون رو برعکس میکنیم. ببینید دقیقاً همینجوری عین ویدیو برعکس میکنیم و آستین رو به داخل کاپشن میکشیم و بعدم وسط تاج آستین که مشخص کردیم و دقیقاً روی درز سرشانه لباسمون قرار میدیم و با سنجاق فیکسش میکنیم. درز آستین رو هم دقیقاً روی درز پهلو قرار میدیم و با سنجاق فیکس میکنیم. بعدم میایم از بالا تا این قسمت رو سنجاق میکنیم و بعد دوباره از تاج آستین تا قسمت بعدی رو سنجاق میزنیم و مابینش رو هم با سنجاق دقیقاً فیکس میکنیم. بعدم میبریم زیر پایه چرخ، زاپاس دوختی 1 سانت چرخ میکنیم. 2 تا آستین این کار رو انجام میدیم، هم برای آستری و هم برای کاپشن این کار رو دقیقاً انجام میدیم و بعد میریم برای مرحله بعدیمون. الان آستینای آستری و آستینای کاپشن هر دوتاش دقیقاً به تنه وصل شده. توی این مرحله ما میخوایم برای کاپشنمون زیپ بدوزیم. زیپ 70 سانتی رو تهیه میکنیم و بعد دقیقاً از وسط زیپمون رو باز میکنیم. برای قرار دادن زیپ روی لباسمون میایم دندونه های زیپ رو روی کاپشن قرار میدیم. یعنی روی کاپشن با روی دندونه های زیپ باید روبروی هم باشه و قسمت ببینید این الان دندونه های زیپ ماست که دقیقاً روبروی کاپشن قرار میگیره و قسمت پارچه‌ای زیپ میاد قسمت جلوی لباس یا همون CF قرار میگیره و بعدم سر تا سرش رو با سنجاق روی کارمون فیکس میکنیم و بعدم برای اینکه زیپ موقع آستر کشی از جاش تکون نخوره با یک نیش دوخت زیپ رو به کاپشن فیکس میکنیم. دقیقاً این کار رو برای اون سمت کاپشن رو هم انجام میدیم و اون قسمت زیپمون رو روش قرار میدیم. سمت دندونه های زیپ روبروی کاپشن قرار میگیره و سمت پارچه زیپ میاد رو لبه جلوی لباس قرار میگیره و بعدم سنجاق میکنیم و میبریم زیر پایه چرخ و با یه نیش دوخت به کاپشنمون فیکسش میکنیم. الان زیپ ما به کاپشن وصل شده. حالا میایم چیکار میکنیم؟ کاپشن رو برعکس میکنیم و روبروی خودمون قرار میدیم. یعنی پشت کاپشن باید دقیقاً روبروی خودمون قرار بگیره. اما آستری رو به رو میکنیم، یعنی قسمت روی آستری میشه به سمت خودمون. پس کاپشن برعکس و آستری به سمت روی خوبش. دستمون رو داخل آستین آستری میکنیم و بعد آستری رو داخل کاپشن قرار میدیم. دقیقاً آستری رو به همین روش داخل کاپشن قرار میدیم. الان میبینید روی آستری با روی کاپشن دقیقاً روبروی هم قرار گرفته و بعدم میایم قسمت جلوی لباس، سجاف جلوی لباس رو از پایین تا بالا سر تا سر با سنجاق فیکس میکنیم.
این کار رو دقیقاً اون سمت سجاف هم انجام میدیم و کاپشن و آستری روبروی هم قرار میگیرن و سجاف جلو رو از بالا تا پایین با سنجاق فیکس میکنیم. قسمت یقه لباسمون رو هم دقیقاً همینجوری که روی هم قرار گرفته درزای سرشونه دقیقاً روبروی هم باشه و بعداً با سنجاق فیکس میکنیم و دور تا دورش رو با یکسان زاپاس دوخت میزنیم. وقتی که این کار رو انجام دادیم یه دوخت کاملا ساده به فاصله یکسان انجام دادیم، سجاف، سرشانه و حالا قسمت پایین لباس رو هم من تا جایی که بهم اجازه داد همون جوری که برعکس بود دقیقاً زیر پایه چرخ گذاشتم و دوختمش. فقط یه 30-40 سانت باز میذاریم که بتونیم کار رو از اون سمت به رو برگردونیم. فقط آستینای آستریمون رو ببینید، ما الان آستینا رو داخل هم قرار ندادیم، آستینا آزادن. آستینا رو از داخل آستین لباس بیرون میاریم، حتما این کار رو انجام بدید. آستینا رو که بیرون آوردیم این دفعه میایم چیکار میکنیم؟ کار رو از سمت که باز گذاشته بودیم به رو برمیگردونیم. کار رو به سمت رو برمیگردونیم. اگر که گوشه های یقه چرت لازم داره چرت میزنیم و به صورت کاملا تیز اونو بیرون میاریم. بعدم ببینید الان این آستین آستریمون ما میاریمش بیرون، دقیقا میاریمش بیرون، دستمون رو داخل آستین آستریمون میکنیم و بعد اونو به داخل آستین کاپشنمون هدایت میکنیم. الان اینجا یه نکته خیلی مهم داره برای که وقتی که لباس رو میپوشیم آستین توی دستمون پیچ نخوره. درز آستین آستری و آستین کاپشن دقیق باید رو به روی هم قرار بگیره. این سمت هم همینجوری دستمون رو میکنیم داخل آستری و اون رو داخل کاپشنمون هدایت میکنیم. بعدم اون رو خوب میکشیم که قشنگ بیاد بیرون و دقیقاً درز آستری و درز آستین رو به روی هم قرار میگیره که آستین توی دستمون پیچ نخوره. الان ما باید بریم که درز آستین آستری و پایین لباسمون رو دوخت بزنیم. این قسمت پایین لباسمون که باز هست که کارو برگردوندیم که اینو شما باید به صورت خیلی تمیز و دقیق پستوزی کنید. حتما باید اینجا رو پستوزی انجام بدید. دقیقا میذاریم روی همین دوتا درز رو و با پستوز این دوتا رو به هم فیکس میکنیم. خب ببینید برای دوخت درز آستین و آستری خب ما همین اندازه‌ای که حق درز براش در نظر گرفتیم برای لبه آستین و آستریمون دقیقاً عین هم بود دیگه. هر چی که حق درز براش در نظر گرفتید رو به همون اندازه شما میایید به سمت داخل تا میزنید. الان درز آستری رو من به سمت داخل تا میزنم، درز آستین رو هم دقیقاً به همین اندازه به سمت داخل تا میزنم. درزا دقیقاً باید روبروی هم باشه. اما یه نکته طلایی که اینجا داره اینه برای اینکه ما میخوایم موقعی که حالا چند بار کاپشن رو پوشیدیم این آستری شل نشه بیرون نیاد، ما میایم درز آستری رو اندازه 3-4 میل تا نیم سانت بیشتر به سمت داخل تا میزنیم. ببینید من الان درز آستری رو حدوداً نیم سانت بیشتر از درز خود آستین به سمت داخل تا زدم و بعدم دور تا دور کارم رو سنجاق میکنم. وقتی این کار رو انجام دادم میبینید الان درز آستین من حدوداً نیم سانت بیشتر از آستریه، یعنی بالاتر قرار گرفته. خب دقیقاً برای اینه که بهتون گفتم که حالا وقتی کاپشن شسته میشه یا چند دفعه میپوشیم شل نشه، درز آستریمون به بیرون کشیده نشه. و بعدم میریم دور تا دور کار رو، حالا شما میتونید پستوز کنید یا میتونید که با یه دوخت اون رو روی هم فیکس کنید که من با دوخت چرخ این کار رو انجام دادم. توی دو تای آستینام همین کار رو انجام دادم. اینم از نتیجه کار من. آستریم نیم سانت کمتر از آستینم شده و همینقدر تمیز و شیک شده آستین من. حالا میریم برای ادامه کاپشنمون. برای ادامه دوختمون میایم ببینید این دفعه تنه لباسمون رو تنه لباس رو حدوداً نیم سانت بیشتر به سمت داخل تا میزنیم. یعنی میاد روی سجافمون روی آستریمون قرار میگیره و دور تا دورش رو با فاصله 1 سانت رودوز انجام میدیم. دور تا دور کارمون رو به فاصله 1 سانت رودوزی انجام میدیم. پایین لباس جلوی زیپ کاپشنمون
جلوی استجاف یعنی در هر دو سمت و یقه لباس رو هم دقیقاً همینجوری 1 سانت به سمت داخل بیشتر تا میزنیم کاپشنمون رو و رودوزی کارمون انجام میشه. اگه به آموزش‌های بدون الگو علاقه داری حتما کانال رو سابسکرایب کن.